سلام معاصرین عزیز، با لکچر دومی هفته ما شما خوش آمدین. اوریجین آف کریپتوگرافی میخوانیم که از کریپتوگرافی از کجا منشأت گرفت، از کجا شروع شد و انهرنتش از کجا است. راجع به این بحث میکنیم. ما شما زمانی که کریپتوگرافی میخوانیم، کریپتوگرافی از سالهای خیلی قبل ادامه داره و خیلی سالهای قبل از علم کریپتوگرافی استفاده میشه. زمانی که انسان ها با هم، یعنی با یک دیگه خود با اساس عمر انهرنت میگیره، یا دو چیز نیاز داره. یکی است که باید با یک کس دیگه ارتباط برقرار بکنه. ما شما زمانی که بگیم انسان، اگر یک انسان با کس دیگه ارتباط برقرار نکنه، صحبت نکنه، معاملات انجام نده، کار و بار نکنه، خیلی خسته میشه. امی هدف اساسی انسانی که ما شما میگیم خیلی فوق العاده است، خوب است، او از نظر کمیونیکیشن و ارتباطات است. پس یکی از دلایلی که انسان خیلی زیاد بر از اون نیاز داره و از یک نسل به نسل دیگه او انتقال میشه، او راجع به معلومات و کمیونیکیشن ازی است. این یک مسئله است. دوم، زمانی که میخوایم ما شما معلومات ترانسفر بکنیم بین مردمای مختلف، کمیونیکیشن انجام پیدا بکنه، ما شما میگه است که با مردمای سلکتیولی انجام میدیم. اگر شما در راه میرین با هر کس صحبت نمیکنین، هر کس در راه نیست که شما صحبت بکنین با اون نیم ساعت و 10 دقیقه ساعت باشین. شما با افرادای مشخص استاد میشین. شما با افرادایی که سلکتیولی است، بر شما انتخابی است، بیادر است، مادر است، مثال دوست است، رفیق است، یک کس دیگه است، با مو افرادی که سلکتیولی است ما شما برخورد میکنیم. که اینمی دو ذرات، اینمی دو اصل که وجود داره، با این نیاز پیدا میشه که ما شما معلومات به شکل روان بکنیم که اگر کسی که نیاز است، ما شما بیاین یک سناریو رو فرض بکنیم. ما شما مثال ما هایلایتر انتخاب بکنم. اینجا ما شما یک نفر است و در بین از دو نفر هستند. اینجا مثال افرادای مختلف است. اینجا مقصد وجود داره، برازی هم وجود داره. اما این یک گپ است که میخواه باید ما شما میگیم زمانی که معلومات روان میکنیم، یکی خود معلومات نیاز داریم که باید کمیونیکیشن نیاز داریم تا معلومات شیر بکنیم. دوم، زمانی کمیونیکیشن میکنیم او را باید انتخابی انجام بدیم. انتخابی به این معنی معلوماتتون مربوط کی میشه؟ مربوط به اینمی افراد میشه. پس تو معلومات سلکتیولی بین دو نفر ترانسفر میکنیم. زمانی که موضوع سلکتیولی میاد، زمانی که ارتباطات بین گروپ ها مشخص میشه، پس همیشه است که ما شما میگیم مسیجی که دیتایی که معلوماتی که پیغام و سورس و دیتایی که میخوایم فاروارد بکنیم باید به شکل بره که تنها اینمی یوزر باید بر ازی اکسس پیدا بکنه و این یوزر بر ازی باید اکسس پیدا نکنه. که اینمی را ما شما اینمی اصلی ازیرا نیاز به کریپتوگرافی پیدا میکنه. ما میگیم در بین رها اگر اینمی گپ ما را باید کس دیگه نفهمه، یا هم این نزدیک پیشش میره، یا هم این یک وقت بر خود تعیین میکنه، یا هم یک طریقی، هر طریقی که استفاده میکنه. هدف اینمی است که مسیجی که مربوط ازی میشه باید این نفهمه، اینی دونه باید بفهمه، اینی آدمای دیگه که وجود داره باید این مسیج یا خوانده یا ترانسفر کرده باید بر ازیا نشه، بر ازیا باید اکسس داده نشه. پس ما شما زمانی که کریپتوگرافی میگیم، کریپتوگرافی از وقتای خیلی گذشته، از زمان که رایتینگ ایجاد شد، نوشتن یک چیز نوشتن میکنیم، از روزی که نوشتن شروع شده، برن شده، از همون روز است که کریپتوگرافی شروع شده. کریپتوگرافی یعنی به دنیا به یک موضوع مختلف در بخشای مختلف از این استفاده میشه. ما شما زمانی که انسان ها در سیویلیژن آمد، با گروپ ها، با قبیله، با پادشاهی ها به یا تبدیل شد. یعنی زمانی که انسان از وقتی که رایتینگ و این موضوعات آمد، یعنی انسان به تمدن پیش کرد، انسان تمدن شروع کرد. پس همین بود که مردم ها با قبیله ها، با گروپ های مختلف، با پادشاه های مختلف سرگرم بودن. که اینمی سرگرمی از یا باعث ازی شد که رو به سیاست، رو به قدرت، رو به سوپرمنسی، به اینمی موضوعات توجه جلب شد. یعنی هر کس میخواست، یا افرادای خاصی بودن و میخواست که قدرت باید دست ما باشه.
باید جنگا را ما انجام بدم، باید در جنگ ما قهرمان باشم، سیاست باید از ما باشه. اینمی موضوعات زمانی که ترجمه میشه، اینی موضوعات ایجاد میشه، یک رشد، یک نظر و یک ضرورت خاص برازی میشه که باید معلومات یا امو نظر خدا با افرادای مشخص شریک بکنیم. زمانی که شما میگین در پاور باید قدرت از ما باشه، بطل از ما باشه، سوپرمینسی از ما باشه، پولیتیک از ما باشه، پس حتما این دو نفر مثال اینی نفر میخواه که پاور دستازی باشه، بطل امروزی باشه، حتما یک تا رقیب داره، حتما یک کس هست که او هم میخواه مثل ازی پاور داشته باشه، بطل داشته باشه. پس زمانی که اینی آدم میخواه با قدرت خود برسانه، با اینمی پاور خود برسانه، ای با یک تیم نیاز داره، ای با یک مشاور نیاز داره، ای با ساکرا و خیلی افرادای مختلف نیاز داره. که اینمی است که یک موضوعی که بین اینمی دو نفره که افرادای خود ازی است و خود ازی کسی که در راست است فاروارد میشه، یک نوع طریقی و روی و سلکتیولی و پنهانن باید روان شوه تا اینمی کس معلومات ازی را باید نگیره. که اینمی زمانی که اینی بحث ما شما میکنیم، ما شما متوجه کریپتوگرافی میشیم، ما شما متوجه ازی میشیم که چگونه معلومات به شکل سیکرت، به شکل مخفی روان بکنیم. اینمی موضوع زمان که ما شما بحث میکنیم نیاز برای چی پیدا میشه؟ نیاز برای کریپتوگرافی پیدا میشه. پس روت کریپتوگرافی، ریشه کریپتوگرافیک است اصلا در مردمای رومان و اگیپتن بود که وا تمدن شروع کردن و بعد از او در داخل ازی شدن که ما شما چگونه باید یک معلومات را به شکل کریپتوگرافی، معلومات را به شکل سکیور، معلومات را به شکلی که کس دیگه او را باسانی نفهمه یا کس ندانه از علم کریپتوگرافی استفاده شد. یک هیستوری بود که از سالهای خیلی قبل از کریپتوگرافی استفاده می شد و حالا هم ازش استفاده. ما شما یکی از مثالهایی که خیلی قدیم است او هیروگلیف است. یکی از تکنیکایی که کهن‌ترین تکنیک است که در کریپتوگرافی استفاده میشه او هیروگلیف است. این چه شکلی است؟ اولین دفعه کریپتوگرافی که استفاده شد او از علم یا نالج یا از شکلای هیروگلیف استفاده شد که تقریبا 4000 سال قبل از ازی بود. اگیپتنا مردمایی که در اجیپت زندگی میکردن و زمانی که مسیج را نوشته میکرد به شکل هیروگلیف نوشته میکرد. یعنی معلومات از این زمانی که روان میشد با اساس شکل به سیکرت نوشته میشد که همون کسی که روان میکنه به مو پادشاه اونمو میتونست دیگه کسی نمیتونست، یا هم کسی که روان میکرد اونمو آدم میتونست که بخوانده بتونه دیگه کس نمیتونست که بخونه. اینی شکلایش است. ببینین این امو لنگویج است که هیروگلیف میگه که در بین پادشاه‌های مختلف زمانی که مسیج ترانسفر میشد امی حالت از هیروگلیف استفاده میکرد که مسیج را به شکل تقسیم میکرد، به شکل شو میداد که unreadable بود و خیلی با مشکل او را ما شما میتونستیم که درک بکنیم. بعد از او طریقه های مختلف ایجاد شد، سکالرها انتقال یافت و یک متد ساده به نام مونو الفابتیک سابستیتوشن سایفر استفاده شد که در سالهای 500 و 600 از قبل از میلاد است. در اینجا در سابستیتوشن ما شما واسپسان میخوانیم. اینجا مفهوم می است که یک الفابت میگیره با یک الفابت دیگه تبدیل بکنه. مثال اینی مسیج است ما میخوایم که نام احمد را به کس روان بکنم. پس در سابستیتوشن سایفر چی میکنه؟ ای را میگیره بجایش بی را جا میته، اچ میگیره، اچ پشت اچ چی میآید؟ فرض بکنین ام میآید، اچ ال میآید، از وان گارد شد ال میآید و بعد از او از ام چی میآید؟ ان میآید. اینی مسیج احمد یا اچ ما میگیرن با اینمی شکل تبدیل میکنه. پس زمانی که را تبدیل میکنه اگر یک کس ایره اکسس میکنه ایره نمیفهمه کی چی هست، بی ال چی هست. پس این دوباره نیاز داره که باید کانورت شوه، بر از او همی شفر روان شوه که یک حرف قبل برو. مثال بی است ای برو، ال است اچ است و ام است ان است ام برو. با اینمی شکل سیکرت از یک در بینش وجود داره، یک مسیج را میگیره با حرفایش جایش تغییر میده و با یک مسیج دیگه تبدیل میکنه که این پروسه سابستیتوشن ما شما میگیم که از این شما میتونین استفاده بکنین. یکی از متدهای دیگه که خیلی زیاد متدهای رسمی کریپتوگرافی است و متدهای است که شکل خوب را داره او کیزر شف سایفر است. کیزر شف سایفر کاسته معمولا لیترها را میگیره از یک مسیج
با اساس یک نمبر رندوم یا هم با اساس یک لتر بک یا 4 لتر پیش میره و یک عدد را انتخاب میکنن. مثال مسیج اصلی امی است که A T T A C K مثال این مسیج است. ما شما میم تی شده نظر میگیریم. چی گفته؟ سیکرت امی مسیج امی است. each letter is shifted by دو. هر لتر با دو حرف دیگه شیفتد شده. مثال S T است T U V اینجا V آمده. پس این مسیج بالایی که وجود داره به اینی شکل تبدیل شده. پس این مسیج تبدیل شد. سیکرت ازی چی است؟ اینمی سیکرتش است که هر لتر با دو حرف بعدی شیفتد شده. که اینمی کیس در سایفر یک از متدایی بود تا خیلی وقت استفاده میشد. مثال بعضی شفر تعیین میکرد که 4 حرف بعدی 8 حرف بعدی، بعضی وقت عددها را جمع میکرد که ما شما باز با خیلی تایپ های مختلف متدایی است که در کریپتوگرافی استفاده میشه ان شاء الله روش باز بحث میکنیم. دیگه مثال که خیلی با کریپتوگرافی امروز یعنی خیلی مشابه است، او متد است که به نام استگنوگرافی میگه. استگنوگرافی در این متد معمولا معلومات که وجود داره او را به شکل ما شما استگنوگرافی همو مشابهت همو مساوات که داره با امروز کریپتوگرافی خیلی مشابه است. در این متد معمولا مردم کوشش از این نمیکنه که فقط مثال امو معلومات خود به شکل سکریسی روان بکنه، یعنی به شکل مخفی روان بکنه. در اینجا بحث بالای ازی است که بحث روی ازی است که هیچ کس باید یا ان اوتورایز کس باید ایزی شواهد پیدا نکنه که نمی معلومات وجود دارن. ببینید استگنوگرافی را باز تشریح میکنم. بسیار یک موضوع دلچسپ است، شما میتونید دیگه خیلی کار بکنید. استگنوگرافی بحث اساسی امی است که شما زمانی که یک معلومات روان میکنین، یکی خویی است که معلومات روان میشه. مثال ما شما کریپتوگرافی را استفاده میکنیم، اینمی کریپتوگرافی است. مثال ما معلومات روان میکنیم، درا به شکل روان میکنیم. مثال احمد از دیروز که ما براتون مثال نشان دادم، احمد است، این را به شکل تبدیل میکنین. مثال با دلار ساین و 1 2 3 که یک شکل تبدیل میشه که او خوانده نمیشه. پس یک کسی هکر است یا یک کسی که وجود داره او میفهمه که اینمی معلومات ارسال شد. معلومات ارسال شد، اینمی معلومات است، اما از دستش چیزی نمیاد. خود ما میفهمه که اینی معلومات ارسال شد. شاید ایجا اتک انجام نته، میاد ایجا تحت تاریخ قرار میته. اما استگنوگرافی چه میکنه؟ استگنوگرافی با ان اوتورایز شخص هیچ شواهد ثبوت نمیمانه که اینمی معلومات حتی وجود داره نداره. یعنی معلومات به شکل ترانسفر میکنه که هیچ شواهد از اون نمانه که مثال اینمی معلومات ارسال شده نشده ارسال. پس فرقش با کریپتوگرافی می است که معلومات با ارسال کردنش هیچ اویدنس نمیمانه یا به شکل روان میکنه که با کسی که انوتورایز اکسس است بر از او حتی این فکر داده نشو که معلومات وجود داره نداره. که اینمی علم ما شما استگنوگراف میگه. ما شما دیگه‌ش هم میخوانیم. به طور مثال اینویزیبل واترمارکینگ. ما شما زمانی که یک واترمارک روان میکنیم، مثال یک تایتل است، یک واترمارک است راجع به یک موضوع است، او را اینویزیبل قرار میدیم، معلوم نمیشه اما اصلا در اینجا وجود داره. ما شما یک مثالش میبینیم. بیاین با این عکس ببینیم. اکثر استگنوگرافی چی میکنه؟ یک عکس میگیره، اینی عکس است، در بین عکس اینمی مسیج ازی که وجود داره این مسیج است، این در بین اینمی عکس هاید میکنه. زمانی که هاید روان میکنه ببینید شکل امو عکس سیم تو سیم است. یک کس زمانی که میبینه هیچ فکر ازی نمیشه که در داخل ازی دیتا ترانسفر میشه. یعنی شکل دیتا را به شکل دیتا روان نمیکنه، به شکل یک دیجیتال ایمیج. این در خیلی چیزا میتونی، یک عکس نیست، در خیلی چیزای مختلف میتونی این امبید بکنی. اما مسیج خود میاد در یک مثال ایمیج، در یک فایل، در یک سافتور، در یک فولدر، در جاهای مختلف ایرا هاید میکنه و به اساس ازی ایرا روان میکنه. زمانی که شما میبینید که یک ایمیج است و ایمیج مثال از یک نیچر است، یک طبیعت است یا یک کس دیگه است، شما هیچ فکرتان نمیشه که در داخل ازی های معلومات وجود داره نداره. که اینمی معلومات هاید بودن ازی، اینمی معلومات که شو نمیشه، معلومات که وجود نداره یا معلوم نمیشه، اینمی رو ما شما پروسه چی میگیم؟ استگنوگراف میگیم. اینمی اصلا پروسه استگنوگرافی است که معلومات ها هاید میکنه.
معلومات به شکلی هاید میکنه که کسی که او را ان اتورایز اکسس است او خیال و فکر از این نشه که معلومات ما اینجا امبدد است یا معلومات ما اینجا وجود داره که از او اتک خود تغییر بده و به یک ساید دیگه روان بکنه. اینمی تایپ اف امبدینگ ما شما زمانی که یک مسیج میگیریم امبد میکنیم در داخل یک عکس، در داخل یک ویدیو، در داخل یک گرافیک. پس اینمی را ما شما چی میگیم؟ استنوگرافی میگیم. دیگه ما شما evolution of cryptography میخوانیم که چی وقت ای evolution کرد، چی وقت از این اختراعات شد. زمانی که اروپایا ری انسن شد با هم اتحاد جور کردن، مختلف ایتالیاها و مردمایی که در پیپل استیت بودن و در فکر ازی شدن که چگونه در کریپتوگرافیک تکنیکا خطرات ایجاد بکنه، چگونه کریپتوگرافی تکنیکا را هک بسازه. پس یا از ریسرچ های مختلف استفاده کردن، راه های خیلی مختلف را دیدن تا خیلی سیکرت کودا را بریک بسازه. یعنی کریپتوگرافی افشا می شد و خیلی با مشکلات زیاد برخورد میکرد. حتی اکثر از زیاد که سیکرت کودا را بریک میکرد و با آسانی میتونست ایره بخوانه. پس همون بود که یک تکنیکای خیلی مفهوم خیلی خوبی ایجاد شد با نام وای جینری کودینگ آمد که در قرن 15 از ایجاد شد. یکی از خوبی از این بود که لیتر به شکل یک مسیج با خیلی وریبلای مختلف که وجود داشت او را ریپلیس میکرد و با مو تعداد او را روان میکرد. یعنی ما شما میگیم 15 اما ای بی سی عدد میگرفت در یک 15 جابجا میکرد و او را ترانسفر میکرد. یعنی این معلومات که وجود داشت با وای جنری کودینگ این معلومات دیتا را به شکل نمبر تبدیل میکرد و این روان میکرد. لیترها با اساس یک نمبر که در داخل از او جابجا میشد، پس با اساس نمبر او روان میشد. زمانی که یک کس مثل که امروزی یک بعضی از معلومات ما شما دی5 و بعض موضوعات داریم و بعضی از این تکنیک‌های وای جنری را انجام میده. اما بعد از قرن 19 سنچری کریپتوگرافی در تغییر کرد، در هارد هاک اپروچازی استفاده شد و یکی از ساینس و علم شد که در انفارمیشن سکیوریتی خیلی اهمیت بالا برخوردار شد. یعنی بعد از سالهای 19 قرن 19 کریپتوگرافی از هارد هاک نتورک تکنیک‌های مختلف که وجود داشت به شکل یک آرت و ساینس در انفارمیشن سکیوریتی جابجا گرفت که امروز یکی از نالج است که در کاتگوری تاپ وجود داره و شما میتونین او را اخذ بکنین، بخوانین از او معلومات‌های مختلف که مثال به خاطر راه‌های مختلف که سنسیتیو دیتا سور از او استفاده بکنین. پس تا سالهای جنگ جهانی دوم کریپتوگرافی کریپتوانالیسیس یکی از اساس‌ترین و اکسسیولی ماتماتیکال شد. یعنی با اساس ریاضیکی از این دو کریپتوگرافی کریپتوانالیسیس خیلی زیاد استفاده میشد. با اساس ریاضی خیلی الگوریتم‌های دیپ استفاده میشد، خیلی با شکل‌های مختلف از این استفاده میکرد و امروز ما شما کریپتوگرافی که داریم با خیلی تکنیک‌های زیاد و خیلی با تکنیک‌های مختلف ریاضیکی، عملی‌های مختلف ریاضیکی، خیلی پروتکل‌های مغلق جور شده و از او استفاده میشه. این بود ما شما تاریخچه خود کریپتوگرافی که از کجا شروع شد و امروز در کدام لیول است. امروز در یکی از لیول است که کریپتوگرافی کریپتوانالیسیس ما شما میگیم با اساس پروتکل‌های ریاضیکی ماتماتیکال که وجود داره خیلی ساحه را وسعت داده، خیلی ساحه وسعت پیدا کرده و خیلی از الگوریتم‌های مغلق و پیچیده استفاده میشه.